من آیا آل سبر چندی پیش از سوی کنفدراسیون فوتبال آسیا فدراسیون فوتبال ایران به عنوان فدراسیون نمونه و برتر شناخته شد. از طرفی ما نتایج مختلف رو میبینیم، ناکامی های مختلفی که فوتبال ایران داشته و تعویض پی در پی مربیان. به نظر شما عملکرد فدراسیون فوتبال و سازمان تربیت بدنی چگونه بوده؟ از لحاظ ورزشی و کسب نتایج شما اونها رو چقدر سهیم میدونید در این جریانات اخیر؟ آقای مکری دیگه بعد از نه تنها ما تنها فقط راجع به فوتبال نمیتونیم صحبت بکنیم، اگر از سازمان تربیت بدنی صحبت میکنیم. بعد از شکستای ما در المپیک و آماده نبودن تیمهای ما و صحبتهای مربیان و مسئولینی که در المپیک بودن، دیگه برملا شده که ما موفقیت آنچنان نداشتیم. ما الان استادیوم‌های بزرگی داریم میسازیم، اما در کجا داریم میسازیم این استادیوم‌ها رو؟ آیا این موفقیت برای سازمان تربیت بدنی؟ موفقیت در نوجوانان، در جوانان، در امید، در بازی‌های باشگاهیمون در آسیا، در کدومش موفق بودیم؟ اگر ما بهترین موفقیت رو فکر میکنم از سازمان کنفدراسیون فوتبال آسیا به عنوان بهترین فدراسیون گرفتیم، برای فوتسال گرفتیم، برای موفقیتی که در فوتسال گرفتیم و خوش درخشیدیم در جام جهانی در برزیل، موفقیتی که آقای شمس داشتن با تیم ملی فوتسالمون، من فکر میکنم برای اون گرفتیم. ولی اگر بیان فکر کنیم که ما برای تیم ملیمون گرفتیم، که نه. اگر برای فدراسیونمون، که نه. چرا؟ چون فدراسیون در تعلیق بوده. چگونه شما به فدراسیونی که در تعلیق بوده میاد به عنوان بهترین فدراسیون آسیا جایزه میدید؟ یادتون نره رئیس فدراسیون کنفدراسیون فوتبال آسیا کیه؟ آقای بنهمام. ما آقای بنهمامو یکی از رأیایی که بنهمامو بنهمام کرد ایران بود، و شنیدم که دوباره ایشون هم دوباره انتخاب شده به عنوان رئیس کنفدراسیون فوتبال آسیا. فوتبال ما، معذرت میخوام آقای مکری، دیگه فوتبال نیست. فوتبال از اون مسئله فوتبال بودنش خیلی وقت اومده بیرون، و اگر موفقیت فوتبالمون رو نگاه کنیم، نه، ما در فوتبالمون موفق نبودیم. اگر موفقیت در ورزشمون رو نگاه بکنیم، در سطحی، بله، شاید در ورزش‌های رزمی موفق بودیم که اونم فکر نمی‌کنم تازگی ها داره خراب میشه، ولی در کل اگر بخوایم حساب بکنیم، ما موفق نبودیم. و به احتمال زیاد اینجوری که صحبت‌هاش هم میشه، تغییراتی در سازمان تربیت بدنی خواهد بود. آقای محمد علی آبادی به عنوان مسئول سازمان تربیت بدنی شاید از فصل آینده در این سازمان نباشن. و حالا دید صحبت از اینکه آقای بسپاش میاد. خب ببینید آقای بسپاش چه سابقه ورزشی دارن، آقای علی آبادی چه سابقه ورزشی داشتن. آیا ما دوباره برمیگردیم به اینکه کی قدرت داره و چگونه میتونه بچرخونه؟ ما اگر فدراسیون فوتبالمون رو بدیم دست فوتبالیا، و در کنار این فوتبالی ها مدیران اقتصادی داشته باشیم، مدیران بازاریابی داشته باشیم و با اونا همکاری بکنن، موفق خواهیم شد. چرا نه؟ ما یک جمعیت 70 میلیونی داریم که در خاورمیانه کمتر هست. ما استعدادهایی داریم، نه تنها در فوتبال، شما استعدادهای جوانای ما رو در همه چیز میبینید. شاید اینترنت در ایران مثل جای دیگه نباشه، شاید کامپیوتر در ایران مثل جای دیگه نباشه، اما میبینید که ایرانی ها در کامپیوتر اوقا میکنن، در فیزیک، در شیمی، در نجوم، در همه چی. خب چطور اونا اونطوری میشن اما ورزش ما نمیشه؟ حتما اونا دارن، کسایی که در رأس اون کار هستن اون کاره هستن. اما ورزش، من هفته پیش گفتم ای کاش فوتبال ما همونطور آماتور میموند، حرفه‌ای نمیشد، پول توش نمیومد و به اینجا نمیرسید. ولی بازم میشه این بیمار رو از این کما در آورد، میشه اگر دارومون درست باشه، اگر سازمان ما سازمان ورزشی باشه، سیاسی نباشه، سازمان قدرتی نباشه، خط و نشون کشیدن برای همدیگه نباشه، و بیایم یک کشور رو که موفق هست الگو خودمون بکنیم. همیشه گفتم یه فوتبال، یک باشگاه رو بیاین الگو بکنیم. اگر منچستر یونایتد موفقه، نه اینکه منچستر یونایتد فقط فوتباله،
شما خودتون میدونید منچستر یونایتد به عنوان یک کوپریشن داره اداره میشه، منچستر یونایتد به عنوان یک بیزینس داره اداره میشه. بله آقای فرگسون هست، آقای فرگسون به عنوان اون شخص فوتبالیش هست، ولی آیا شخص فوتبالی تنها تمام این کوپریشن رو میچرخونه؟ نه. آله. از لحاظ بازاریابی، از لحاظ مدیریت، همه اینا باید باشه تا فوتبال ورزش ما موفق بشه. ما ببینید پیمانکار در فوتبالمون نمیخواد، ما پیمانکار در ورزشمون نمیخوایم. اونا بیان پیمانکاری ورزشگاه رو بکنن، بله، اما اصل مطلب ورزشه. تا شما ورزشی نباشید من فکر نمی کنم، تا خودتون ورزش نکرده باشید، تا خودتون به قول معروف خاک رو نخورده باشید، فکر نمی کنم بتونید این سازمان ها رو بچر کنید. یه مدیرم ممکنه بیاد، استثناء هم وجود داره، استثناء هم وجود داره، همون جور که در فوتبالمون استثناء همیشه وجود داشته. آقای آله صفرشاه فرصت کوتاهی داشته باشیم، ولی خب وقتی اعلام کردیم شما میهمان برنامه هستید، پرسش‌های بسیاری از سوی بینندگان رسیده، میخوان پیشبینی شما رو از سه بازی آینده تیم ملی فوتبال ایران بدونه. آیا فکر میکنید که تیم ما میتونه به جام جهانی فوتبال برسه؟ بله من معتقدم میتونیم، در حالی که ما کره شمالی رو خیلی بزرگ میکنیم، کره شمالی رو میتونیم شکست بدیم، اما باید در کره شمالی ما به عنوان اینکه بریم و پیروز بشیم، من فکر نمی‌کنم آقای قطبی بخواد بره اونجا و تیم کره شمالی رو شکست بده. اونجا میره نبازه، اونجا میره یک امتیاز رو بگیره. اگر این کار رو بتونن تیم ملی فوتبال ما بکنن، ما راه رفتن به جام جهانیمون هموارتره. چرا؟ آقای قطبی روی این حساب میکنه که یک امتیاز از کره شمالی بگیره، امارات رو شکست خورده میدونه در تهران، و تا اون موقع کره جنوبی انتخاب شده است. اگر بازیشو انجام بده و بازی رو ببره، کره جنوبی انتخاب شده است. پس بنابراین در بازی آخر کره جنوبی احتیاجی نداره به برد. میتونه رزرواشو بذاره، میتونه بازی ساده‌ای داشته باشه و ما میتونیم از اون بازی امتیاز بگیریم. اینجاست این به هر حال این حسابیه که کردن. اما اگر ما در بازی در کره شمالی ببازیم، برامون بسیار مشکل خواهد شد. درست. اینجا کره شمالیه که باید به قول معروف فنا بشه. کره شمالی ببره، جام جهانیه، ببازه، جام جهانی رفتنش بقیه من اتفاق نخواهد افتاد. با سپاس از شما آیه آل سفر که امروز با ما بودید، حتما در زمانی که به اون مسابقات نزدیک بشیم گفتگوی دیگری رو هم خواهیم داشت. روز خوبی رو در لس آنجلس داشته باشید.